سلام و وقت بخیر خدمت همه دانشجوی محترم دانشگاه منطقه امیلیا رومانیا. برای ثبت نام بورسیه ارگو و انجام مرحله پرسونال دیتا وارد سایت ارگو بشید و از منوی نارنجی رنگی که در صفحه سایت مشاهده می‌کنید گزینه فایدومند آنلاین رو انتخاب کنید. بعد از اینکه این گزینه رو انتخاب کردید وارد این صفحه میشید. باید بیاید پایین صفحه تا گزینه فایدومندا رو پیدا کنید اینجا و گزینه وی رو انتخاب کنید تا وارد صفحه‌ای بشید که بتونید وارد بشید. تو این صفحه گزینه پر استودنتی رو انتخاب کنید. تو این صفحه میتونید دانشگاهی که ازش پذیرش گرفتید رو انتخاب کنید. بچه‌هایی که از دانشگاه بولونیا، ریمینی، چزنا پذیرش گرفتن میتونن گزینه بولونیا رو انتخاب کنن. بچه‌های دانشگاه فرارا، مودنا و پارما هم گزینه‌هاش رو اینجا دارید مشاهده میکنید. برای فرض مثال گزینه بولونیا رو انتخاب کنیم. تو این صفحه بعد بیاید پایین و گزینه Access for Students Residing Abroad این رو انتخاب کنید و بعد در نهایت گزینه Students with University Access Credentials رو انتخاب کنید تا وارد صفحه‌ای بشید که بتونید یوزر و پسورد دانشگاهیتون رو وارد کنید. بعد از اینکه یوزر و پسوردتون رو وارد کردید وارد این صفحه میشید. این گزینه کانفرم رو بزنید و وارد صفحه مین منیو میشید. تو این صفحه گزینه داتی پرسونالی رو باید انتخاب کنید، یعنی وارد کردن اطلاعات شخصیتون یا همون پرسونال دیتای دانشجویی رو. پس گزینه داتی پرسونالی رو انتخاب کنید و گزینه‌های بعدی هم که می‌بینید داتی اکونومیچی و بقیه موارد مربوط به بنفیت رو تو این صفحه میتونستید ببینید که میتونستید انجام بدید، ولی اول از همه باید گزینه پرسونال دیتا رو بزنید تا بتونید اطلاعات شخصیتون رو وارد کنید. خب تو این صفحه گزینه اول کشور محل اقامتتون رو ایران انتخاب کنید و تمام گزینه‌های دیگه‌ای که سوالات دیگه‌ای که پرسیده شده تو این صفحه رو باید نو بزنید. این سال رو The Family Unit Lives in Italy، چون خارج از ایتالیا هستید و خانواده‌تون خارج از ایتالیا زندگی میکنن حتما نو باشه. بچه هم که دیسابیلیتی دارن، دیسابیلیتیشون بیشتر از 66% هست، این گزینه دیسابیلیتی رو باید یس بزنن. بقیه بچه ها همه گزینه نو رو بزنن و بیاید پایین سوال مربوط به هندیکپ رو هم نو بزنید. قسمت مربوط به سرتیفاید ایمیل یا همون پک رو خالی بذارید چون هیچ کدومتون ایمیل پک ندارید. پرسونال ایمیل شخصیتون رو وارد کنید. تو قسمت مربوط کانتری آف د موبایل نامبر کشور ایران رو انتخاب کنید و گزینه بعدیش هم شماره موبایلتون رو وارد کنید. حتما شماره موبایلتون که دارید وارد میکنید کد کشور یعنی 2098 رو قبلش وارد نکنید، فقط شماره موبایلتون رو تو این قسمت وارد کنید. خب من اینجا این اطلاعات موبایل رو چند تا شماره بزنم. پرسونال ایمیل رو حتما باید وارد کنید. این پرسونال ایمیل رو من اینجا وارد نکرده بودم، اینجا ایمیل رو وارد کنم. بعد از اینکه ایمیل رو وارد کردیم میتونیم گزینه فوروارد رو بزنیم. تو این مرحله باز هم گزینه فوروارد رو میزنید و تو این قسمت وارد صفحه میشیم که رزیدنس خودتون رو باید انتخاب کنید. اینجا همه چه بچه‌ای که ورودی امسال هستن و چه بچه‌های دانشجویی که سال بالایی هستن این قسمت رو حتما باید آدرس ایران رو وارد کنید. دلیل نداره برای بچه سال بالایی میگم، چون شما ایتالیا هستید پرمیسو گرفتید یا رزیدنسیتون رو ثبت کردید در ایتالیا، اینجا بیان آدرس ایتالیا رو وارد کنید. پس حتما باید اینجا آدرس ایران وارد بشه، شما رزیدنس ایران هستید. در نتیجه اینجا چون اینترنشنال هستید، اینترنشنال استودنت هستید، حتما باید آدرس ایران رو وارد کنید. بقیه کشور ایران که انتخاب کنید بقیه گزینه‌هاش خود به خود پر میشه. فقط قسمت آدرس و استریت نامبر و پست کد رو باید وارد کنید. بچه هم که آدرس خونهشون خیلی طولانی هست
خلاصش اینجا وارد کنید. اگه تعداد کاراکترهایی که دارید وارد میکنید اجازه نمیده بیشتر از اون وارد کنید، خلاصه آدرس رو در اینجا وارد کنید و در نهایت گزینه فوروارد رو بزنید. وارد این صفحه میشه. این صفحه رو نیازی نیست وارد کنید. بچه‌ای که ورودی امسال هستن خالی بذارید. بچه‌ای هم که سال بالایی هستن آدرس ایتالیاشون رو تو این قسمت هوم آدرس وارد کنن و بعد در نهایت گزینه فوروارد رو بزنید و وارد این صفحه بشید. دوباره گزینه فوروارد رو بزنید. تو این قسمت 2 سوال از شما میپرسه. سوال اولش رو اکونومیک استاتوس آف یور فامیلی، حتما گزینه یس رو بزنید چون قرار هست عدد ایگزه بگیرید. و سوال دوم هم که مربوط به بچه پی اچ دی هست، اگر پی اچ دی پذیرش نگرفتید حتما گزینه نو رو بزنید و در نهایت به شما یه خلاصه از اطلاعاتی که وارد کردید رو برای شما نشون میده. اگر چک کردید چیز رو اشتباه زدید گزینه دو نات کانفرم رو بزنید و دوباره از همون اول انجام بدید و اصلاح کنید. اگر هم که همه اطلاعاتی که وارد کردید درست است گزینه کانفرم رو بزنید و در نهایت این صفحه برای شما پرسونال دیتا برای شما فاینالایز در واقع تایید میشه، کانفرم میشه. تو این صفحه برای اینکه وارد صفحه اقتصادی یا اکونومیک دیتا بشید گزینه کلیک کاکوی رو بزنید. اگر هم نخواستید میتونید بعدا این مرحله رو انجام بدید، گزینه اگزیت رو بزنید، لوگ اوت کنید، یا هم تو این صفحه چیزی که خیلی مهم هست دانلود دیتا این پی دی اف فرمت رو حتما بزنید. این اطلاعات رو برای خودتون ذخیره کنید در حالت پی دی اف. بعداً شاید لازمتون بشه و بخواید بدونید که چه اطلاعاتی رو وارد کرده بودید. و یا اگر خواستید که این صفحه رو پاک کنید گزینه قرمز رنگ دیلیت پرسونال دیتا سکشن رو بزنید حتما. اگر یک زمانی خواستید این صفحه رو پاک کنید و مجدد در واقع پر کنید. و اگر هم وارد این صفحه شدید و میخواستید وارد اکونومیک دیتا بشید گزینه گو تو دومین منیو رو بزنید، وارد این صفحه میشید و تو این صفحه میتونید گزینه داتا اکونومیچی رو بزنید و وارد صفحه اکونومیک دیتا بشید و اطلاعات اقتصادی خانواده‌تون رو در این صفحه وارد کنید. بخش مربوط به اکونومیک دیتا رو در ویدیوی بعدی توضیح میدم.